سلام خدمت مسئولین عزیز. انشاءالله که با فامیلای عزیزتان صحت باشین و از گزند کرونا در امان خداوند باشین. دکتر شبای عزیز، میخوایم درس جدید بر شما شروع کنم که این سمستر قرار است شما بخش توراکس بخوانین، بخش ابدومن بخوانین و همچنان بخش پلویک. یعنی توراکس یعنی صدر، ابدومن یعنی شکم و به ترتیب پلویک یعنی ناحیه حوصله. قرار است شما این را مطالعه کنین. پس بخش اول کوشش میکنیم ما شما شروع کنیم اول از توراکس یعنی از صدر. صدر این نواحی را به نام صدر یا توراکس میگه. شما ببینید اگر فرض کنیم ما شما در مورد دیوار قدامیش بگوییم یا انتریر والش، میگم انتریر وال زیره. شما کوشش کنین گپایی که میگم یادداشت کنین و در اخیر چند سوال هم ما شما مطرح میکنیم. انشالله به این شیوه بهتر میتونیم یاد بگیریم. دیوار قدامی یا انتریر وال صدر ما را یعنی ببینید استخوان استرنوم تشکیل میده همراه با غضاروف زولی. این زل هاست، اینی غضاروفش است. غضاروف زولی تشکیل میده. دیوار پشت سر توراکس ما را چی تشکیل میده؟ شما میفهمید دیگه، ورتبراها یا فقرات ما تشکیل میده. به این ترتیب دیوار جوانبی توراکس متشکل است از کوستا یا متشکل است از عضلاها یا رپس که برش میگه. از این چیز تشکیل شده. به این ترتیب شما ببینین یک توراکس در قسمت بالایی یک دانه فوهه داره یعنی اپرچر. این سوپریر اپرچرش هست یا اپرچر. یک دانه اپرچر یا فوهه در قسمت سفلی داره. انفریر اپرچر. انفریر اپرچرش چی قرار داره؟ در اینجا مطمئن هستم میفهمین که یک پرده است، یک حجاب است و یا از عضلات هم تشکیل شده ای که ما شما انشالله در موردش مطالعه میکنیم. نامش از دیافراگم یا حجاب عجوز که برش میگه. اینجا قرار داره که در حقیقت صدر ما را یعنی توراکس از ابدومن از بطن جدا میکنه. این ناحیه توراکس و این ناحیه ابدومن صدر از بطن جدا میکنه. توسط چی؟ توسط دیافراگم. به این ترتیب اگر ما سوپریر اپرچرش ببینیم یعنی فوهه علویشه روت آف د نک یا قاعده گردن تشکیل میده. سوپریر اپرچرش یا فوهه علویش توسط قاعده گردن تشکیل شده می باشه. دکتر صاحبای عزیز، اگر ما اینجا را نگاه کنیم ما قرار است اینجا را بخوانیم. داخل توراکس ما را نامش است توراکس کاویتی یا جوف صدر. ما قرار است در مورد زی چیز صحبت کنیم. بیاین اول ما شروع میکنم از این گپ که نام زی است توراکس کاویتی. توراکس کاویتی کجاست؟ این ساحه را تمامش نامش است توراکس کاویتی یا جوف صدر. جوف صدر ما متشکل است از دو ساختمان یا دو ناحیه. یک قسمت وسط، قسم که شما میبینید من اینجا دست میزنم، اینمی ساحه وسط نامش است میدیاستاینوم. میدیاستاینوم یا نامش به عربی میگن منصف و دو جوانبش یعنی این دیوار و این ساحه نامش است پلاورال کاویتی یعنی جوف پلاورا. شما میفهمید پلاورا پوش است که ششها یا ریه ها را پوشانده، به خاطر یک جوف تشکیل میده که ششهای ما در دو ناحیه قرار میگیره. پس این ناحیه همراه با این ناحیه نامش است پلاورال کاویتی و این ناحیه وسطی نامش می باشه قسمت وسطی یعنی میدیاستاینوم. پس من نشته میکنم که توراکس کاویتی ما متشکل بود از دو ساحه. کدام ساحه ها؟ یک نام یکیش بود پلاورال کاویتی در جوانب و قسمت وسطیش بود میدیاستاینوم. من نشته میکنم میدیاستاینوم و دومش چیز پلاورال کاویتی. پلاورال کاویتی و میدیاستاینوم کجاست؟ این یک پلاورال کاویتی و قسمت وسط میدیاستاینوم. ما میتونم بگیم که دیوارهای جوانبی میدیاستاینوم چی تشکیل میده؟ پلاورال کاویتی. دکتر صاحبای عزیز، حالا من میخوایم که میدیاستاینوم تقسیم کنیم. هدف ما از میدیاستاینوم چیست؟ مثلا اگر من گفتم که اینی عضو ما در انتریر میدیاستاینوم است، شما بفهمین من کجا را میگم. گفتم اینی عضو ما در پاستریر میدیاستاینوم است یا در میدل میدیاستاینوم است. به خاطر زی که ما ارگان های داخلی را بشناسیم ما از این تقسیم بندی استفاده میکنیم. شما ببینید من میگم اگر ما یک خط فرضی
از انگل آف استرنوم. شما به یادتان است ما اینی را خواندیم تحت نام منبریوم استرنی. این را گفتیم بادی آف استرنوم این زایفایت پروسس بود، ولی محل اتصال زیدو تاره اینی ناحیه که من آبی می سازم نامش است انگل آف استرنوم. شما ببینید اگر ما یک خط فرضی از انگل آف استرنوم تا فقره دیسک بین الفقری T4 و T5 رسم کنیم، یعنی شما میفهمین که فقرات گردن ما 7 دانه است و ترکیب از فقرات تی شروع میشد. 12 عدد فقرات تی ما داشتیم. اگر T1 T2 T3 T4 T5 در بین مسافه بین T4 و T5 مثل که من دست ما میگیرم اینطور، اینجا که ما دست ما گرفتیم یک خط فرضی ما ایجاد کنیم، فرض کنیم، یا ای که اگر شما اینجا مشاهده کنین اینطور در نظر بگیریم، بگوییم که اینی استرنوم، این استرنوم باشه، اینی ناحیه انگل آف استرنوم و اینجا ما فقرات رو در نظر بگیریم. مثلا اینی رو بگوییم T1، اینی T2 T3 T4 و T5. سکنین یک دیسک بین الفقری اگر ما T1 T2 T3 T4 و T5 اینطور در نظر بگیریم، اینی ساحش این دیسک که بین دو دانه است. اگر ما یک خط فرضی ایجاد کنیم اینجا، فرض کنیم اینجا خط نمی باشه ولی ما فرض کنیم یک دانه خط اینجا قرار داشته باشه، قسمت بالایی زی خط فرضی را نامش است اپر یا سوپریر میدیاستاینوم و قسمت پایینیش نامش است انفریر یا لاور میدیاستاینوم. اینه بازم براتون میگم از این انگل آف استرنوم تا دیسک بین الفقری T4 و T5 اگر ما یک خط اینطور اینجا قرار بتیم، قسمت بالایی سوپریر میدیاستاینوم یا اپر میدیاستاینوم، قسمت پایینی هم لور میدیاستاینوم یا انفریر میدیاستاینوم نامیده میشه. حالا من چی میگم؟ اینی مارکر که من اینجا قرار میتم نامش از سوپریر میدیاستاینوم. اگر گفتم اینی عضو در سوپریر میدیاستاینوم است، شما بفهمین که هدف من از اینجاست. یعنی چی؟ یعنی ای که از انگل استرنوم تا دیسک بین الفقری T4 T5 بالاتر از او قرار داره. اینجا اگر این ساحه را گفتیم نامش از انفریر میدیاستاینوم. پس من چی میکنم؟ اینمی میدیاستاینوم من تقسیم میکنم به دو ناحیه. اینجا یک دانه شیما رسم میکنم، نشته میکنم میدیاستاینوم ما دو دانه بود، یک دانهش بود سوپریر یا اپر میدیاستاینوم و دیگهش چی بود؟ انفریر یا لور میدیاستاینوم. انفریر یا لور میدیاستاینوم کجاست؟ این ساحه. لاور یا انفریر میدیاستاینوم ما متشکل است از 3 میدیاستاینوم دیگه، از 3 ساحه دیگه تقسیم شده. سعی کنین من اینجا یک دانه اینطور نشته میکنم، مطمئن هستم که شما میفهمین گپ ما. میگم انفریر میدیاستاینوم اینطور گپ داره، یک انتریر میدیاستاینوم داره، دو میدل میدیاستاینوم داره، میدل یعنی متوسط، و پاستریر میدیاستاینوم. پاستریر میدیاستاینوم با چی معنا شد؟ شما ببینین خود قلب ما اینجا اگه من دست ما قرار بتم اینی فکر کنین قلبم است. قلب ما در وسط قرار داره، در میدل میدیاستاینوم. قسمت قدامی قلب ما اینمی خلایی که هست، من اینجا مارکر را داخل میکنم اینجا. فکر کنین در پشروی دستم، در پشروی قلب، یعنی پشت سر استرنوم این فازا نامش است انتریر میدیاستاینوم. خود قلب ما در میدل میدیاستاینوم است و پشت سر قلب نامش است پاستریر میدیاستاینوم. قلب ما در کجاست؟ در میدل میدیاستاینوم و پشروی میدل میدیاستاینوم خلایی که موجود است نامش است انتریر میدیاستاینوم. در پشت سرش خلایی که موجود است نامش است پاستریر میدیاستاینوم. متوجه باشین که از استخوان استرنوم تا به میدل میدیاستاینوم 5 سانتی متر مسافه است که بر ما در سی پی آر هم به درد میخوره. در وقت بخوایم مریض ما در شاک است، ما بخوایم مساج قلبی برش بتیم به اصطلاح عامیانه، وقت شما اینجا فشار میتین باید 5 سانتی شما ایره داخل ببرین که در قلب شما بتونین قلب پمپ کنین، به خاطر که مسافه انتریر میدیاستاینوم تا میدل میدیاستاینوم در حدود 5 سانتی متر است. بیاین ما چند سوال مطرح میکنم که باز کوشش میکنیم در امتحان هم از این سوالا استفاده کنیم. مثلا سوال میارم که سوپریر میدیاستاینوم دیوار قدامی و دیوار پشت سرش نام بگیرین.
پس مطمئن هستم که فهمیدین شما. اگر کس گفته که استرنوم، نه. کجای استرنوم؟ تنها منبریوم آف استرنوم، دیوار پیشرویش هم منبریوم آف استرنوم تشکیل میده، به خاطر که من گفتم از انگل استرنوم به پایین دیگه مربوط میشد به انفریر میدیاستاینوم. من گفتم تنها از انگل استرنوم بالاترش نامش است منبریوم استرنوم و مربوط میشه به سوپریر میدیاستاینوم. پس دیوار پیشرویش چی تشکیل میده؟ منبریوم آف استرنی یا استرنوم. دیوار پشت سرش چی تشکیل میده؟ مطمئن هستم که فهمیدین فقره T1, T2, T3, T4. به خاطر که از دست که بین فقره T4 و T5 پایینتر دیگه انفریر میدیاستاینوم میشه. بیاین اگر من سوال کنم که سوپریر میدیاستاینوم دیوار بالاییش یا اپر والش چی تشکیل میده؟ مطمئن هستم که فهمیدین روت آف نک، روت آف د نک یا قاعده گردن ما اینجا گردن قرار داره. پس دیوار بالاییش این روت آف د نک تشکیل میده. به این ترتیب اگر من بگویم دیوار پایینی سوپریر میدیاستاینوم، در حقیقت هم خط فرضی بود که سوپریر و انفریر میدیاستاینوم از همدیگر جدا میکرد. به این ترتیب دکتر شیبای عزیز اگر من صحبت کنم در مورد انفریر میدیاستاینوم، گفتیم 3 قسمت داره. یک قسمتش بود به نام انتریر میدیاستاینوم، دیگهش بود به نام میدل میدیاستاینوم و دیگهش هم بود پاستریر میدیاستاینوم. اگر بگویم انتریر میدیاستاینوم والهایش نام بگیرین چی میگین؟ میگن انتریر والش بادی آف استرنوم، چون از انگل آف استرنوم بالاتر دیگه مربوط میشد به سوپریر میدیاستاینوم. پاستریر والش توسط چی تشکیل میشه؟ توسط قلب. خود قلب در پشت سر قرار داره دیگه. اگر بگوییم که سوپریر والش، در حقیقت میفهمین که ما صحبت میکنیم از امی لاین، از امی خط فرضی. و به این ترتیب انفریر والش چی تشکیل میده؟ دیافراگم. بیاین ما در مورد پاستریر میدیاستاینوم صحبت کنیم. من سوال میکنم، میگم شما از پاستریر میدیاستاینوم انتریر و پاستریر والش نام بگیرین. شما میگین انتریر والش در حقیقت خود قلب قرار داره دیگه. در پاستریر والش چیست؟ ورتبرا یا فقرات ما قرار میگیره. سوپریر والش در حقیقت همون خط فرضی است که ما گفته بودیم. و به این ترتیب در انفریر والش چی قرار میگیره؟ دیافراگم قرار میگیره. پس ای بود پاستریر میدیاستاینوم، اینجا بود انتریر میدیاستاینوم، در وسط هم بود میدل میدیاستاینوم. اگر یک سوال بگویم دیوارهای جنبی انفریر میدیاستاینوم چی تشکیل میده؟ مطمئن هستم شما فهمیدین که در حقیقت پلاورال کاویتی است. پلاورال کاویتی دیوارهای جوانبیش تشکیل میده که در بینش هم چی قرار میگیره؟ ریه ها قرار میگیره. پس اگر ما یک مرور داشته باشیم به درس امروزی ما خواندیم توراکس، یک معلومات کلی در مورد توراکس پیدا کردیم. دیوار پیشرویش استرنوم، همچنان غضاروف زلی یا کاستال کارتلیج ها. دیوارهای جوانبیش اینا معلوم میشه اینجا که زلها یا کوستاها تشکیل میده یا ربس ها. دیوار پشت سرش اینا شما میبینین فقرات یا ورتبراها تشکیل میده. البته تا T12 دیگه شما میفهمین که از T12 پایینتر دیگه باز مربوط میشه به ناحیه ابدومن. به این ترتیب دیوار جنبیش هم گفتیم، دیوار قدامیش هم، دیوار پشت سرش هم 2 دانه فوحه داشت. یک دانه فوحه علوی، یک دانه فوحه سفلی. فوحه علویش یعنی اپرچر بود یا سوراخ بالاییش تشکیل میداد که روت آف نک قرار داشت و دیوار پایینیش توسط دیافراگم پوشانده شده بود. داخل زیر بنام چی گفتیم؟ توراکس کاویتی. توراکس کاویتی ما چند ناحیه داشت؟ 2 ناحیه. یک این من نشته کردیم توراکس کاویتی، یک میدیاستاینوم. هر وقت پرسان کردم میدیاستاینوم رو تعریف کنین شما میگین در قسمت میدل قرار داره، اینجا رو به نام میدیاستاینوم میگه. و 2 جوانبش یعنی ای ساحه و ای ساحه را نامش هست پلاورال کاویتی. میدیاستاینوم چی خصوصیات داشت؟ اینا میدیاستاینوم و پلاورال کاویتی. میدیاستاینوم که وسط صدر ما را میگفت متشکل بود از 2 ناحیه، یک سوپریر میدیاستاینوم، 2 انفریر میدیاستاینوم. یعنی چی؟ از روی چی ما ایده تثبیت کردیم؟ از روی خط فرضی که از انگل آف استرنوم، یعنی استرنوم بود، انگل آف استرنوم اینجا من نشته میکنم، شما هم باز یادداشت بگیرید. انگل آف استرنوم تا به کجا؟ اینی کجاست؟ این دسک بین الفقری T4 الا T5 است. دسک در بین اینا قرار داره. این خط فرضی سبب میشد که سوپریر و انفریر
اینفریور میدیاستاینوم متشکل بود از 3 ساحه: یک انتریور میدیاستاینوم، 2 میدل میدیاستاینوم، 3 پاستریور میدیاستاینوم. از روی چی ما این منصف ها را تقسیم کردیم؟ از روی که قلب ما در میدل میدیاستاینوم است، مثلا که دست خودم ما گرفتیم اینجا. در حقیقت اینمی خلاهاست. اینمی تقسیمات که شما میکنین خانه خانه است. به عربی هم برش میگم منصف، ناحیه نصف نصف ما میدیاستاینوم میگیم. مثلا ما میتونم میگم قلب ما در میدل میدیاستاینوم است، یعنی در پشت سر انتریور میدیاستاینوم، در پیشروی پاستریور میدیاستاینوم، این در وسط قرار داره. خلایی که در پیشرویش قرار داشت نامش می باشه انتریور میدیاستاینوم. اگر من هر عضو را نام گرفتم، بعد از اینکه ما به خیر اناتومی صدر میخوانیم، از قلب شروع میکنم میخوانیم به ترتیب ریه ها و ارگان هایی که داخل صدر است. اگر من هر کدام ارگان در زدم گفتم در انتریور میدیاستاینوم است، هدف مزی می باشه که در پیشروی قلب قرار داره دیگه. اگر من گفتم اینی ارگان در پاستریور میدیاستاینوم قرار داره، هدف مازی است که در پشت سر قلب قرار داره و این خلایی که در پشت سر قرار داره مسافاتشون من گفته بودم براتون 5 سانتی متر است. از استرنوم تا به میدل میدیاستاینوم در حدود 5 سانتی متر مسافت داره و دیوارهایش نام گرفتیم به خاطر که بهتر بفهمیم. من چند سوال مطرح کردم. مثلا سوال اولم بود که انتریور میدیاستاینوم متشکل است از چند وال و والهایش نام بگیرین. شما میگین انتریور والش بادی آف استرنوم، پشت سرش هم قلب، سوپریور والش در حقیقت هم خط فرضی، چون اینجا خط فرضی قرار داره، انفریور والش هم یا دیافراگم قرار داشت. اگر در مورد پاستریور میدیاستاینوم صحبت کنیم، دیوار پشت سرش یا پاستریور والش فقرات، دیوار پشت قلب، دیوار بالاییش در حقیقت همون خط فرضی و همچنان دیوار پایینیش هم دیافراگم قرار داشت. میدل میدیاستاینوم دیوار پشت اما انتریور میدیاستاینوم است و همچنان پشت سرش هم پاستریور میدیاستاینوم می باشه. این صحبتایی بود که در مورد صدر ما گفتیم، در مورد جوف صدر. پس اولین بحث خود شروع میکنیم در داخل صدر، قبل از اینکه عضلات و صدر بخوانیم و همچنان عضلات بین النزولی را بخوانیم، عضلات بیرونی را بخوانیم که ما یک بار مرورش کردیم در سمستر گذشته. ما شروع میکنیم از داخل صدر چون وقت کم است و میخوایم ارگان های مهم و اجزای مهم ما مطالعه کنیم. پس من تصمیم گرفتم که به صورت سیستمیک آناتومی من خواستم این سمستر بر شما پیش ببرم که برداشت خوب داشته باشین از این. در صورت که ما ریژینال کار کنیم یک رقم شکل مکانیکی میشه، چون حجمش زیادتر میشه نمیتونیم بفهمیم. پس خواستم به صورت سیستمیک آناتومی شروع کنیم. ما در سیستمیک آناتومی اول براتون شروع میکنم قلب که سیستم دورانی است، یعنی قلب همراه با آویه هاش مورد مطالعه قرار میدیم. و می ترتیب سیستم دوم را که میخوانیم دایجستیو سیستم میخوانیم یا سیستم هضمی را که شروع میکنیم ما از جوف دهن و می ترتیب ناحیه بلعوم و می ترتیب ناحیه میری، بعد از او داخل میشه به معده و می ترتیب اعماق رقیقه، اعماق غلیظه. و تعقیبش ما سیستم سیومی را میخوانیم به نام یورینری سیستم یا سیستم بولی که شامل کیدنی ها، گرده ها، به ترتیب حالب، مثانه و احلیل میشه. و سیستم چهارمی که میخوانیم ما سیستم رسپیراتوری یا سیستم تنفسی را میخوانیم که متشکل میشه از جوف انف. ما شروع میکنیم از بینی به ترتیب پشت سر، ناحیه لارنکس میخوانیم و تعقیبش ناحیه تراخیا میخوانیم و برانچ ها تقسیم میشه بالاخره به لانگس یا به شش ها که میره. و سیستم پنجمی که ما میخوانیم شامل میشه به جنیتال سیستم که جنس میل و فیمل، هم اجزای تناسلی داخلی و همچنان اجزای تناسلی خارجی را قرار است ما در سمستر بخوانیم. بر علاوه ازی ما سیستم آویه و عصب زینمی ارگان ها را میخوانیم. تفاوتی که بین سیستمیک آناتومی و ریژینال آناتومی موجود است که ریژینال به صورت مقطع توته اینطور ما میخوانیم، ولی در سیستمیک آناتومی خوب فهمیده میشه به خاطر که ما مثلا قلب خواندیم با شریان هایش، با وریدهایش، با عصبش میخوانیم. سیستم هاضمه را که خواندیم از اورال کاویتی شروع کردیم، تمام مگیزینا را همراه با شریان، ورید و عصبش میخوانیم. یعنی مجموعاً بین ریژینال و سیستمیک آناتومی فرق نیست. همون مسائل را که ما در سیستمیک آناتومی میخوانیم در ریژینال هم میخوانیم، فقط با تفاوت ازی که کم واضح تر میباشه، چون ما لایف نمیتونیم با شما به تماس باشیم و دستن باشیم حضوری بخوانیم که ریژینال باشه. من حس میکنم این سیستم بر شما بهتر است. ان شاء الله در لکچر بعدی شروع میکنیم از قلب. موفق باشین.